هوری همینجا خاکت میکنم اگه بازم اسم دخترمو بیاری. اون زن من. فکر نکنم عروس تو پسرت صمیمی باشه. چطور میتونه با یکی دیگه ازدواج کنه؟ چطور میتونه؟ شاهمیر، تو یکی دیگر رو دوست داری؟ اگه بازم دور و بر خونم پیداش بشه اون موقع یه پرونده براش میسازم که تو زندان موهاش مثل دندوناش سفید بشه. ما ازدواج کرده بودیم رفتیم بحث رقص کردیم. حرفمو باور کن من دروغ نمیگم. ای خدا اینجا چه خبره؟ من چه گناه بزرگی کردم؟ اینطوری فکر کنین که جمال از اول زندگی شروع شده. بیچاره حتی اسمش هم یادش نمی اومد. الان که یه ذره بهتر شده به خواست خودشه که آوردمش اینجا. آره خیلی خوب کردی. ما خیلی نگران بودیم که آخه این پسر کجا رفته؟ هوری کجاست؟ گوشی تو بگیر. خیلی ممنون. شاهمیر، اگه بازم گوشی میخواستی بهم بگو. ممنونم. راستی مامانت تماس گرفت. بهشون زنگ بزن. دروغ میگین. غیر ممکنه. هوری ازدواج نکرده. گوش کن جمال، قبول دارم شما همدیگر رو دوست داشتین، ولی بابای هوری که بهت گفته بود نمیتونید با همدیگه ازدواج کنید. آخه ما اون دنبالت گشتیم برای اینکه کارت عروسی رو بهت بدی. هوری هم میخواست که تو توی عروسیش باشی، ولی خب اون شما هوری رو صدا کنی. باید باش حرف بزنم. من که بهت گفتم هوری اینجا نیست. اون عروسی داری دروغ میگی. هوری همینجاست و شما قایمش کردی. هوری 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 هی وایسا، این چه کاریه؟ هوری رو صدا کن. باید باش حرف بزنم. مگه نشنیدی؟ هوری خونه شوهرشه. اون دیگه ازدواج کرده. نمیتونه ازدواج کنه. چرا نمیتونه ها؟ چون که اون زن من. چی؟ تو چی گفتی؟ اگه حرف منو باور ندارین صداش کنی. همینجا خاکت میکنم اگه بازم اسم دخترمو بیاری. شفی بس کن، چی کار میکنی؟
آقا تو رو خدا ولش کنی. این همینجوریش هم حالش بده، تو رو خدا. شفی ببین چی میگم. این دختره میگه این تصادف کرده و حافظه‌شو از دست داده. شاید برای همین این حرفا رو میزنه. ولی من راست میگم. ما عقد کرده بودیم. این داره دروغ میگه. مرض داره. میخواد اسم دختر منو خراب بکنه. آره. خب اگه حرفمو باور نمیکنین دخترتون رو صدا بزنین، از خودش بپرسین. الان حالیت میکنم پسر. آقا تو رو خدا نکنید. این سرش باید جور سر بخورده. اگه باز کوچکترین آسیبی ببینه میمیره. آقا اینها ببینید، اینا آزمایشاشه. ببینین خواهش میکنم تو رو خدا ولش کنید آقا. ببینید تو هم با این همدستی. داستان خوبی ساختین. باشه. بگین چقدر پول میخواین. بگین. پول؟ ما که پول نمیخوایم آقا. این مریض منه. به بدبختی حافظش برگشته. من فقط دارم کمکش میکنم. دارم سعی میکنم خانواده‌اش رو پیدا کنم، همین. اگه حرفاش راستم باشه دستشو بگیر و از اینجا گورتو گم کن. نمیخوام دیگه هیچ وقت ریختتونو ببینم. من جایی نمیرم. نمیرم. با تهدید کردن و ترسوندنم نمیتونید بیرونم کنید. اومدم هوری رو ببرم. تا هم با هم نیاد هیچ جا نمیرم. با آدمای زبون نفهمی مثل تو خوب میدونم چی کار کنم. الان یه درس حسابی بهت میدم. شفی به خودت رحم کن جمال. خودت هیچی، حداقل فکر اون مادر پیرت باش که تو روستا نشسته و منتظرته. تو رو خدا از اینجا برو، خواهش میکنم. جمال بی از اینجا بریم. من نمیرم. تو رو جون هوری جمال. تو رو جون مامانت، تو رو خدا از اینجا بریم. بریم جمال. بیا. بیا بریم. نمیتونم توضیح بدم. فقط انجامش بده. قرص خواب میخوری؟ نه اصلا نمیخوام سوالای خصوصی بپرسم. فقط به خاطر این ازت پرسیدم چون منم میخوام. برو اونا رو بذار تو کمدم. درست بذار، حواست باشه. برگشتین؟ عروس ولی محمد چطور بود؟ واه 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 مادر جان،
اگه نپرسی بهتره. برای چی؟ مگه چی دیدی که واه واه میکنی؟ مادر جان، اگر با همون می اومدین می دیدین. یه دختر پر رو و بی حیا. انگار نه انگار تازه دیشب عروسیش بوده. نه شرم نه ادب. پاشو برو، بس دیگه. مادر جان، انگار که زن و شوهر درست با هم نمیسازن. شیما داشت میگفت که اونا همش دارن با هم دعوا میکنن. پس اینطوری یعنی که با هم دیگه میسازن. مادر جان چی دارین میگین؟ زن ولی محمد سرشو تو دستاش گرفته بود. تو فکر عروس و پسرت باش، اونا رو ول کن. چند روز عروسی کردن، یه بارم دعواشون نشده. خب دعوا کی شروع میشه؟ خدا نکنه مادر جان. تو دیگه ساکت چش سفید. فکر کردی نمیدونم با قیصر چی کار میکنی؟ 2 نفر که با هم عروسی میکنن وقتی با هم دیگه بحث میکنن دعواشون میشه، معنیش اینه که زن و شوهره با هم صمیمیان. فکر نکنم عروست و پسرت صمیمی باشن. مادر جان، شما هم به چه چیزایی کار دارین آخه؟ اصلا اینطوری نیست. بچه‌های ما تحصیل کردن، جاهل و نادون نیستن. مادر جان یه سلیته میخواست. اگه یه سلیته میآوردین ذوق میکرد. چرت و پرت نگو. انقدر بهت رو دادیم که همه ی چیزا رو به شوخی میگیری. حواست به کل دنیا هست ولی اتفاقایی که دورت میگذره رو خبر نداری. حالا برو به بچت برس. از صبح سپردیشون به کلفتا. وای آره راست میگین مادر جان، برم پیش بچم. از صبح چقدر دلم براش تنگ شده بود. الان میرم پیشش. مادر جان، برای چی حس میکنید هوری و شاهمیر با هم مشکل دارن؟ ببین زبیده، چیزی که بهت میگم و سعی کن درک کنی. حس میکنم که دل پسرت با یکی دیگه است. نه مادر جان، اگه همچین چیزی بود حتما به هم میگفت. این حرفا رو مگه به مادر میگن؟ اگه همچین چیزی هم باشه، پسر من شاهمیر هیچ وقت به هوری خیانت نمیکنه. اون کاملا به باباش رفته. زمونه عوض شده زبیده. بعد ازدواج پسرت عوض شده. هوری رو که خودم حواسم بهش هست. غلام رسول یکیو میخواست ولی تو زندگیت خوش بودی. شرط میبندم شاهمیر در حضور ما میره در کنار هوری میشینه ولی تو اتاقشون میره جدا میگیره میخوابه. داره زنگ میزنه. نمیخواد جواب بدی. ولی شفیع نمیشه. گفتم نمیخوام باهاش حرف بزنی. وای به حالت اگه چیزی از اون پسر یلنگ بهش بگی. دیوونه نیستم که بهش بگم. من همش داره دلم شور میزنه. اگه یه موقع کسی دیگه ای بفهمه چی؟ بازم مادر و دختر به فکرش باشین. بازم براش دلسوزی کنین. برای غریبیش، برای یتیمیش. ولی انگار حالش اصلا خوب نبود شفیع. شاید به خاطر تصادف اون بیچاره. بیچاره؟ هنوزم داری به اون آدم بی همه چیز میگی بیچاره؟ نه شفیع، من اگه اون دختر برشته میداشت و از اینجا نمی برد الان دستم آلوده به خونش بود. چی فکر کرده؟ میخواد از ماها باج بگیره آره؟ نه، من هنوزم حس میکنم که اون به خاطر بیماریش داشت اون مزخرفاتو میگفت شفیع. اکثر کسایی که حافظشون رو از دست میدن همینطوری این میشه. مدل آدم ها رو نمیشناسی. برای 2000 هر غلطی میکنن. حتی حاضرن آدم بکشن. بازی با آبروی بقیه که براشون چیزی نیست.
ولی منم براش یه فکرایی دارم. آره اگه بازم دور و بر خونم پیداش بشه اون موقع یه پرونده براش میسازم که تو زندان موهاش مثل دندوناش سفید بشه. خانم جان، مهمونایی که اومده بودن کاغذاشون رو اینجا جا گذاشتن. چی کارشون کنم؟ تو برو. چطور میتونه با یکی دیگه ازدواج کنه؟ چطور جمال میتونه؟ آروم باش. خواهش اصلا میکنم مگه میشه؟ آروم باش جمال، آروم باش. دروغ فعلا میگن، دارن آروم دروغ باش، هیچی میگن. نگو. خواهش دروغ میکنم به میگن. فکر خودت باش باشه، جمال. دروغ آروم. میگن. اینم ممکنه که شما میخواستین ازدواج کنین ولی نکردین. ما ازدواج کرده بودیم رفتیم محض رقص کردیم. دوستم با هم بود. دوست؟ همه دوستان با هم بودن، مرخصی گرفته بودن. تو تازه یه چیزای کمی یادت اومده، کم کم دوستان بهتر بودن، میشی. قشنگ یادمه. حرفا چیه میزنی فائزه؟ اگه درست یادش نیومده بود پس چطوری منو برد خونه هوری؟ اونو همه شناختنش، داشتن در مورد هوری باهاش حرف میزدن. خب به اینم فکر کن که چطوری میتونن همچین دروغ بزرگی بگن؟ شما دوتا انقدر اونجا نشستین، اگه هوری اونجا بود صداتون رو میشنید و میومد پیشتون. اونا هوریو تو خونه زندانی کردن. هوریو تو خونه دروغ میگن، زندانیش کردن. دروغ. هوریو زندانی کرده، دارن دروغ میگن. اصلا درک نمی کنم فائزه. جمال داره میگه هوری زنشو، خانوادش دارن میگن هوری با یکی دیگه عروسی کرده. معلوم نیست حقیقت چیه. اینو فقط خود هوری میتونه بگه، چون من هیچ اعتمادی به حرفای جمال ندارم. آخه حافظش هنوز درست برنگشته. نمیدونم فائزه، من که خیلی نگرانشم. هر چقدر سعی میکنم گره زندگی جمال رو باز کنم بیشتر کور میشه. معنی عقد و خانم ماها در اصل نمیفهمیم. معنی عقد اعلام هست، برای همین فقط محدود به خوندن خطبه نیست. ولیمه را هم جزء سنت قرار دادن. علتش اینه که رابطه شما دارای عزت، شناخت و درجه بشه و در جامعه هم ارزشمند بشه، در اون صورته که ارزش قانونی هم پیدا میکنه. بقیه مسائل یعنی طبق صحبت شما این اشتباهی که میگین دخترتون مرتکب شدن، اون یه گناه به حساب میاد. ولی اینطور که از حالات و وقایع گفتین، اون بچه هیچ تقصیری نداره. در نهایت میتونسته بهتون بگه، ولی شما حرفشو قبول نمی کردی، برای اینکه هیچ مدرکی پیدا نکردی، در صورتی که گناهی مرتکب شدین ناخواسته بوده خانم. این گناه هم راه حلی نداره جز این که کسی که قبلا با ایشون عقد کرده طلاقش بده. کسی رو هم که به اجبار به عقدش در آوردین با اون دوباره عقدو بخونین.
الو، سلام مامان. سلام، چطوری هوری؟ من خوبم. شما چطوری؟ من خوبم. بابا چی؟ اونم حسابی خوب و خوشه. ببینم همه چی خوبه هوری؟ خب تو من و جمال عقد کردیم. تا وقتی هم که نبینمش و ازش طلاق نگیرم چجوری میتونم دوباره ازدواج کنم آخه؟ انقدر از خودت بهانه در نیار هوری. ازدواج که خاله بازی نیست. حرفمو باور کن مامان. من دروغ نمیگم. هوری بس دیگه. نه مامان. یعنی چی داری جلوی همه آبرومونو میبری؟ بیا بریم. دروغ میگن مامان. ای خدا، اینجا چه خبره؟ من چه گناه بزرگی کردم، ولی قدرت ندارم کفاره این گناه رو ادا کنم. من جرأت این که زندگی دخترم رو به باد بدم ندارم. یه راهی جلوی پام بذار خدایا. مامان، شما؟ شاهمیر، تو یکی دیگر رو دوست داری؟ چی داری میگی مامان؟ من متوجه نمیشم. پسرم انقدر نادون نیستی که تو معنی حرف منو میفهمی. با رفتاری که با هوری داری مردم همش دارن سوال میکنن. اگه با هم دیگه مشکلی ندارین برای چی اینقدر از هم دورین؟ من نمیدونم چه جوابی بهتون بدم. بگید برای شما چی کار باید بکنم؟ همه کار که کردم، کاری که شما میخواستیم. الان دیگه براتون چی کار کنم؟ میخواین دست هوری رو بگیرم و برم تو خونه دور بزنم؟ آره؟ داداش قیصر و زنش هم زن و شوهره. تا امروز به یاد ندارم که جلوی ما حتی حرفی زده باشن. ولی با همه این حرفا تو صورت ربیه معلوم قیصر چقدر باهاش صمیمیه. ولی گرفتگی صورت هوری رو همه دارن میبینن. شما هم؟ یعنی مادر و بچه هاشون رو نمیبینن؟ بس باشه مامان. روزی که هوری پیشتون شکایت کرد اون روز بیاین دعوام کنیم. نه شاهمیر، هوری زن توه، مسئولیتش با توه. اگه دوستشم نداری بازم باید بهش اهمیت بدی پسرم. همینقدر صحبت بین مادر و پسر بسه. دیگه خودت عاقلی.
یه کاری برام میکنی؟ ببین، تا وقتی که من اینجام مثل زنداداش ربیه همیشه لبخند بزن. چرا؟ نمیتونم توضیح بدم، فقط انجامش بده. قرص خواب میخوری؟ نه اصلا نمیخوام سوالای خصوصی بپرسم. فقط به خاطر این ازت پرسیدم چون منم میخوام. ممنون. اگه ناراحت نمیشی یه سوال بپرسم. از کی داری میخوری؟ از وقتی مجبورم تو این اتاق با تو باشم. آخ، اگه زودتر میگفتی من... کجا داره میری هوری؟ ببین شاهمیر، برام خیلی سخته که به خاطر من تو اتاق خودت داری اذیت میشی. هوری لطفاً با این حرفت شرمندم نکن. والشو بذار سر جاش. راستش من عادت ندارم تو اتاقم با کسی باشم. به خاطر همین. یعنی الان عادت کردی؟ از بعد قرصای خواب آور. شاهمیر، شاهمیر، شاهمیر. بله داداش. بله، کاری با هم داشتی؟ کار نه، سورپرایز دارم. سورپرایز؟ برای توه. اینم برای هوری. بلیت هوری؟ میخوای تنهایی بری ماه عسل؟ بلیت ماه عسله؟ آره. ولی آخه داداش، بعدنم میشه ماه عسل رفت. تو الان ازدواج کردی، پس الانم باید بری ماه عسل.
داداش خودت که میدونی من برای درسام چقدر زحمت. میدونم همه چی رو در مورد درست میدونم. اینو هم میدونم که تو خیلی باهوشی، خیلی زحمت میکشی. اگه یه ماه درس نخونی هیچ اتفاقی نمیافته. الان دیگه بهونه نیار، کارای رفتن تو بکن. داداش ببخشید داداش، تو این بلیط رو لطفاً کنسل کن. تو و هوری میرید، فهمیدی؟ این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.